ایداد بیداد ایداد بیداد چقدر خوشگله اینجا. اوه آلا چیقارو آقا رضا یه آدم متأهل. این آقا رضای ما یه آدم متأهله اما دست از این کارش برنمی‌داره. اصلا میخوام استوری کنم رضا اینا رو. استوری کن داداش، استوری کن بذار به بچه‌ها خدا ببینن استوری چه میکنم. جایی اومدیم. چرا یه آدم متأهل باید آخه دنبال فسق و فجور متأهل باشه؟ نیستن، مجردن برادر. چرا تو دنبال فسق و فجور رضا خجالت نمیکشی؟